یه زمان ما سپاهان بودیم، آقای قلنا به مهدی رحمتی گفت، دیالوگش اصلا یادمه، امیر حسین گفت مهدی نمیدونم یه خود حال ندار بود، شل تمرین کرد سپاهان سال 87 اینا بود، بده گفت آقای رحمتی، گفت چیه؟ گفت روزی 2 میلیون حقوق تا درست تمرین کن. مهدی 700 خورده ای بسته بود سپاهان، گفت درست تمرین کن روزی 2 میلیون حقوقته. اون موقع واقعا الان پولی که حالا فوتبال اسلامی نسبت به کشور همسایه به شاهین خیری اومد گفتش که این کاماچو رو بگیر، با الهلال بازی داشتیم، گفت این کاماچو رو بگیر، یه دفعه شاهین منومن که گفت شاهین چیه کاماچو رو بگیری، شاهین خیری آفک دفاعیمون بود، دیگه گفت امیر خان 300 میلیون پول دادی، طرف قراردادش 5 میلیون دلار، آخه چیکار چجوری باید اینو من بگیرم؟ والا کشور همسایه نگاه کنید واقعا، ببین چقدر پول میگیرن، بعد بازدهیشون رو ببینید، بعد اون آدمایی که میرن استادیوم رو ببینید، بابا نگاه کن، این نگی این فوتبالیست زیاد میگیره، حالا ما کم گرفتیم تو زمان خودمون، ولی واقعا نیان هر چیزی میشه فوتبالیست بنازن وسط، نه هر کاری میشه فوتبالیست، تک تک اسطورام قابل احترامن، علی کریمی، علی دایی، آقای مهتبی، کریم باقری، فرهاد مجیدی، همشون جواد نکنم، اینا قابل احترامن، خیلی راحت یک نفر میاد با یه امضا اومده یه پست گرفته، با یه امضا قبلش کجا بوده خدا میدونه، با یه پست یه امضا اومده یه پست گرفته، بعد در مورد اسطوره مثل علی دایی میاد نظر میده، بابا تو کجایی؟ تو اصلا چی هستی؟ به قول یکی بچا کدوم برگ درختی که افتادی؟ میای پشت سر علی دایی، اسطوره من فرزادتمی، امیرحسین، بقیه می صحبت، مثلا در حدی نیستی که حرف بزنی. نه ببینید این بی سوادیه، اصلا مشکل از اینا نیست، به خدا بی سوادیه، ما خیلی بی سوادیم، خودمو میگم واقعا ما خیلی بی سوادیم، اگه بی سواد نبودیم این وضعمون نبود ده. که مثال اسطوره که شما از پاتون از کشور ما، من یادمه این موضوع مونه 15 سال پیش شما از ایران میرفتید بیرون میخواستی بگی من ایرانی هم، میگفتی علی دایی. بله آقا، یعنی هیچ چیز دیگه ای وجود نداشت، میگفتی علی دایی، میگی ایرانی، هیچ چیز دیگه وجود نداره. امثال علی آقای دایی، علی آقای کریمی، آقا مهدی مدوی‌شاه و به بالا، ما خیلی داریم. ما میگم ما مدیریت بی سواده، سواد خوندن نوشتن جزءشه، و بالاخره که ریاضی میره تو فیزیک، فیزیک میره تو شیمی، شیمی میره تو اقتصاد، اقتصاد میره تو ورزش، ورزش میره توی میچرخه. همون که میگه چی سر جاش نیست دیگه، اصلا اسطوره‌ای که میگه وزیرای الان یه ذره سیاسیش هم حرف بزنیم، سیاسی که نه نبندنتون لایو، آقا وزیرامون ببین کدومشون سر جاشونن، کدومشون اون مطلب رو خوندن؟ پس دانشگاه ما واسه چیه؟ این همه رشته اقتصادی اومده، مدیریت اومده، اینا با کجا هن؟ امیر حسین اینا استاپ بزن، من یه بار داشتم با یه نفر بحث میکردم، از خودمون بالاخره میدونیم، گفتم که آقا این آقایی که فلانجا گذاشتنش، این خب فقه خونده، خب گفت هر چی که بگی اقتصاد، ورزش، شهرسازی، علوم سیاسی، همش تو فقه درس داده میشه. بعد من خیلی روک بهش گفتم، گفتم حرفتو قبول دارم، گفت این جواب خیلی آنستی بود که من به تو دادم، گفتم بس ما چرا میریم شهرسازی میخونیم، ما چرا میریم مکانیک میخونیم، ما چرا میریم روانشناسی میخونیم، ما چرا میریم سیاسی، همه بریم فقه بخونیم اگه همش تو فقهه؟ بابا هر چی که باید سر جای خودش باشه، تو نمیتونی. تمام احترام به علم فقه، آره بابا چیز کامله، ولی نمیاد شهرسازی توضیح بده، نمیاد علوم سیاسی درس بده، نمیاد چی بدن فیزیک توش باشه، نمیاد هزار تا چیز دیگه، هر چی با سر جای خودش باشه، ولی متاسفانه هیچ چی سر جای خودش نیست.